یا فاطمه زهرا، یا فاطمه زهرا کمکم کن، کمک همه کن یا فاطمه زهرا. اللهم صل علی محمد. أول يوم العيد صباحا عالريج تجيبون قلاص مال ماي وتخلون بيه تربة من ترب الإمام الحسين بقد حباية مال تمن وتشربون أطفالكم أولادكم نسائكم كما قال الشيخ المفيد أعلى الله مقامه فيه شفاء من المرض وفيه نور وفيه رزق عجيب غريب. وهذا العمل مجرب تربة الحسين سلام الله عليه. وشاركوا هذا المقطع مع باقي الأخوة والأخوات. یه دسته تو پاریس نشستن منتشر میکنن که ما از پاریس داریم راه میفتیم میاییم برای ایران. خب تشریف بیارید، راه باز است. اگر شما میتونستید کاری بکنید چرا رفتید؟ کسی که فرار کرده حالا میگم ما دیگه با هم منسجم. کیا منسجم شد؟ آخه ما که میشناسیم شما را، ملت ما که میدانن شما کی هستی. این آزادی که بهتون میگن مثل این کیک است، ولی نه قابل خوردنه، نه قشنگه، نمیشه ازش لذت برد. همین شکلیه کار. اون قنادی که این که روز داشته درست میکرده فکرشو نمیکرده که قراره این اتفاق برای محصولش بیفته. اون کسی که اومده این کیکو بخره فکرشو نمیکرده که قراره این اتفاق برای کیکش بیفته. قرار بود دم عیدی تهران برامون شادی و آزادی بیاره، ولی خرابی آورده همش. اینجا شیرینی فروشیه، دم عید خلاصه بازارش سکه است، ولی تمام اموالش نابود شده. تمام اموالش نابود شده. این پسته ها، این بادام ها، این وسیله ها، این تو همش پسته است، نابود شده. اصلا میزان خسارتی که الان این مغازه دیده رو خود صاحب مغازه‌اش اصلا نمیتونه بگه چقدر من خسارت دیدم. خدا رو شکر خودش سالمه، کارمنداش سالمن، مشتریایی که اینجا بودن سالمن، ولی یکی از تلخ‌ترین تجربیات زندگیشه قطعا. اونایی که طرفدار جنگ بودن حالا بیان پاسخ خسارتی که حاج آقا دیده رو بدن.